زنجانی باشی زیتون بفروشی خیلیه.
من به شما توجه نمی‌کنم. بده ما اینجا چی میکشیم؟ این موضوع اینجاست. کجا بریم بریم فرق بریم محمد زنگ زده یعنی نمیتونم این ماشین سلام
ولی اینا اینجوری نیست. ای دلیله آره بدل کوچم بیا پنجره اینجا بیا کجا رفتن؟ چای رفیق ما رو سلام داره. سلامت باشی.